گروهبان با لحنی کم و بیش عصبی پرسید: می‌خواهی تمام روز را همانجا بمانی خفاش‌کور؟ حقیقت این بود که او با عقاید فرمانده‌اش موافق نبود. از کجا معلوم که همین تقدیر فردا در خانه خودشان را نکوبد؟ و همانطور که همه می‌دانند سربازها فقط منتظر دستورند تا بکشند و با دستور دیگری خود کشته شوند. گروهبان فریاد کشید: فقط با دستور من آتش کنید. و این سخنان مرد کور را متوجه کرد که جانش در خطر است. به زانو افتاد و التماس کرد: خواهش می‌کنم کمکم کنید. بگویید کجا بروم. صدای سربازی بلند شد که با لحن دوستانه کاذبی گفت: به راهت ادامه بده. از همین طرف به راهت ادامه بده. مرد کور برخاست. 3 قدم برداشت و ناگهان دوباره ایستاد. زمان فعل سوء ظن او را برانگیخته بود. از همین طرف به راهت ادامه بده. با همین طور برو تفاوت داشت. از همین طرف به راهت ادامه بده تداعی می کند که این راه، همین راه، در همین جهت شما را به محلی می رساند که صدایتان کردند. یعنی مقابل گلوله‌ای که یک نوع کوری را با نوع دیگری از آن معاوضه می کند. این راهنمایی که می توان آن را جنایت نامید و توسط یک سرباز بدذات انجام گرفته بود، بلافاصله با 2 فرمان سریع گروهبان خنثی شد. ایست، عقب گرد و توبیخ شدید او را همراه آورد. سرباز به ظاهر به طبقه‌ای تعلق داشت که جایز نبود تفنگ به دستانش سپرده شود. دخالت شفقت‌آمیز گروهبان بازداشت شدگان کور را که به بالای پله‌ها رسیده بودند تشویق کرد که ناگهان داد و فریاد مفصلی به راه بیاندازند که مثل قطب نما به مرد کور راه گم کرده کمک کرد. با اعتماد بیشتری به خطر مستقیم جلو رفت و التماس کرد: فریاد بکشید، فریاد بکشید. و سایر بازداشت شدگان کور شروع به کف زدن کردند، انگار که ناظر پایان مسابقه 2 طولانی و پرتحرک اما خسته کننده یک دونده باشند. از مرد کور استقبال پرشوری شد. این کمترین کاری بود که می توانستند بکنند. در مواجهه با ناملایمات است که دوستان خود را می شناسید. خواه بلایی نازل شده باشد و خواه قابل پیش بینی باشد. این دوستی به درازا نکشید. بعضی از بازداشت شدگان کور با سوء استفاده از هرج و مرج هر چند کانتینری را که می توانستند برداشته و در رفته بودند. این را میشد آشکارا جلوگیری خائنانه از هر نوع بی‌عدالتی فرضی در تقسیم غذا دانست. برخلاف باور عامه مردم، خوشباورها که همیشه همه جا پیدا میشوند با عصبانیت معترض شدند که این رسم زندگی نیست. اگر نتوانیم به هم اعتماد داشته باشیم آن سرمان صحراست. و برخی دیگر تهدید کردند که حق این دغل‌ها یک فصل کتک جانانه است. البته دغل‌ها خواستار چنین چیزی نبودند، اما همه معنای این حرف را درک کردند. این تعبیر نادرست فقط به خاطر به جا بودنش قابل تحمل بود. بازداشت شدگان کور که در سرسرا جمع شده بودند به توافق رسیدند. این توافق عملی ترین راه حل قسمت اول وضعیت دشواری بود که در آن قرار داشتند و تصمیم گرفته شد مابقی کانتینرهای غذا به طور مساوی میان 2 بخش که خوشبختانه تعداد زندانیانش مساوی بود تقسیم شود و یک کمیته نیز با نفرات مساوی از 2 بخش تشکیل گردد و به کانتینرهای گم شده یعنی دزدیده شده و یافتن آنها رسیدگی کند. طبق عادتی که داشت جا می‌افتاد مدتی درباره پس و پیش کار، یعنی اینکه اول غذا بخورند و سپس به موضوع رسیدگی کنند یا برعکس بحث شد. رأی اکثریت این بود که با در نظر گرفتن ساعات روزه اجباری بهتر است اول به شکمشان برسند و بعد به تحقیقاتشان بپردازند. یک نفر از بخش 1 گفت: فراموش نکنید که شماها باید کشته هایتان را هم دفن کنید. ظریفی جواب داد: آخر ما هنوز آنها را نکشته، شما می‌خواهید دفنشان کنید؟ و از این بازی که با لغات کرده بود خیلی لذت برد. همه خندیدند. اما طولی نکشید که کاشف به عمل آمد گناهکاران در 2 بخش نیستند. بازداشت شدگان کوری که در چارچوب در ورودی بخش خود منتظر غذا بودند ادعا می‌کردند صدای قدم‌های بسیار شتابان افرادی را در راهرو شنیدند، اما کسی وارد بخش‌ها نشده است، چه برسد به اینکه کانتینر غذا با خود آورده باشد، و حاضر بودند پای حرفشان قسم بخورند. به فکر کسی رسید پیشنهاد کند که بهترین راه شناختن این افراد این است که همه به تخت‌هایشان برگردند. آن وقت معلوم می شود تخت‌های خالی متعلق به دزدهاست. پس کافی است منتظر بمانند تا آنها از هر جا که پنهان شده بودند تا غذای دزدیده را به راحتی نوش جان کنند برگردند. بعد غافلگیرشان کنند و بگیرند و یادشان دهند که به اموال عمومی باید حرمت گذاشت.
اجرای این نقشه ولو به جا و بسیار عادلانه یک اشکال عمده داشت. زیرا معنیش آن بود که صبحانه ای را که سخت طالبش بودند و همین حالا هم سرد شده بود تا مدتی نامعلوم عقب بیاندازند. یکی از مردان کور پیشنهاد کرد اول صبحانه بخوریم و اکثریت موافقت کردند که اول غذا بخورند. همان مقدار کمی که متاسفانه پس از آن دزدی شرم‌آور باقی مانده بود. در همین موقع درون مخفیگاهی در این ساختمان‌های کهنه و زیوار در رفته لابد دزدها تا خرخره مشغول خوردن 2 یا 3 سهم صبحانه‌ای بودند که برخلاف انتظار کیفیت بهتری پیدا کرده بود. شیر و قهوه در واقع سرد شده، بیسکویت و نان و مارگارین، در حالی که افراد شریف باید با نصف یا 1/3 از آن مقدار سر می‌کردند. صدای بلندگو از بیرون شنیده شده که بازداشت شدگان آلوده را برای بردن سهمیه‌شان صدا می‌کرد. صدای بلندگو به گوش عده‌ای از بازداشت شدگان بخش 1 رسید که با افسردگی بیسکویت‌های آبزده خود را می‌جویدند. یکی از بازداشت شدگان کور تحت تأثیر جو نامطلوبی که سرقت غذا ایجاد کرده بود، فکری به نظرش رسید. اگر در سرسرا منتظر بمانیم، آنها با دیدن ما چنان وحشتی خواهند کرد که ممکن است 1-2 کانتینر از دستشان بیفتد. اما دکتر گفت به نظرش این کار صحیح نباشد و تنبیه بیگناهان عادلانه نیست. پس از پایان صبحانه، زن دکتر و دختری که عینک دودی داشت، کانتینرهای مقوایی را به حیاط بردند. همچنین فلاسک‌های خالی شیر و قهوه، لیوان‌های کاغذی و خلاصه هر آنچه را که خوردنی نبود. آنگاه زن دکتر گفت باید زباله‌ها را سوزان و از شر این مگس‌های موذی راحت شد. بازداشت شدگان روی تخت‌هایشان نشستند و منتظر بازگشت دزدها شدند. صدای درشتی بلند شد. اینها یک گله سگ دزدند. اما آن رذل‌ها نیامدند. حتما شستشان باخبر شده بود. لابد از طریق شخص زیرکی که در میانشان بود، یک نفر مانند فردی که گفته بود حقشان 1 فصل کتک جانانه است. دقایق سپری میشد. عده‌ای از مردان کور روی تختشان دراز کشیدند، چند نفری بیدرنگ خوابشان برد. دوستان، این پیامد خوردن و خوابیدن است. با در نظر گرفتن تمام جوانب، موقعیت آنها می توانست بدتر باشد. تا زمانی که به ما غذا بدهند، چون بدون غذا که نمی شود زنده ماند. مثل این است که در هتل هستیم. در مقام مقایسه، زندگی یک آدم کور در شهر حتما باید عذاب علیمی باشد. بله، عذاب علیم. تلو تلو خوردن در خیابان‌های شهر، فرار مردم با دیدن او، وحشت خانواده، اجتناب از نزدیک شدن به او، عشق مادری، عشق فرزندی، همه قصه می شود. لابد آنها همان رفتاری را با من می کردن که در اینجا با ما می شود. در یک اتاق حبسم می کردن و اگر بخت با من یار بود، بشقاب غذایی بیرون در برایم می گذاشتن. با در نظر گرفتن بی‌طرفانه موقعیت بدون پیش داوری یا خشم باید اذعان میشد که دستاندرکاران با تصمیم به اسکان دادن کورها با کورها بصیرت قابل توجهی نشان داده بودند. کبوتر با کبوتر، قانون عادلانه است. برای کسانی که مانند جزامی ها باید با هم زندگی کنند و تردید نیست که حق با دکتری است که در آنجا در انتهای بخش میگوید باید نظم و نظامی در نظر بگیریم. مسئله در واقع مسئله سازماندهی است. اول برای غذا، دوم و این هر دو لازمه بقاست. سازماندهی با انتخاب چند مرد و زن قابل اعتماد و سپردن امور به آنها، برقراری قوانینی مورد قبول برای همزیستی مسالمت آمیز در بخش، چیزهای ساده‌ای مثل جارو کردن کف بخش، مرتب نگه داشتن و شستن محیط زیست، در این مورد بهانه‌ای نداریم. صابون و مواد پاک کننده به ما می‌دهند. مرتب نگه داشتن تخت‌ها و مهم این است که عزت نفسمان را از دست ندهیم. با درگیری با سربازانی که وظیفهشان حکم می‌کند از ما محافظت کنند اجتناب کنیم. نمی‌خواهیم بیش از این کشته بدهیم. پیدا کردن افرادی که بتوانند شب‌ها با قصه گویی و نقل حکایت و شوخی‌هایشان با هر چیزی ما را مشغول کنند. فکرش را بکنید چه خوب می‌شد اگر کسی بود که کتاب مقدس را از حفظ باشد. می توانستیم هرچه از بد و خلقت پیش آمده مرور کنیم. مهم این است که به همدیگر گوش کنیم. حیف که رادیو نداریم. موسیقی همیشه تسلای بزرگی بوده و در ضمن می توانیم به اخبار گوش دهیم. فکرش را بکنید که اگر مثلا داروی شفابخش بیماریمان کشف شود چقدر خوشحال می شویم. سپس آنچه محتوم بود اتفاق افتاد. از خیابان صدای تیراندازی به گوششان رسید. یکی فریاد زد دارن میآیند ما را بکشند. دکتر گفت خونسرد باشید.
باید منطقی فکر کرد. اگر میخواستن ما را بکشن اینجا میآمدن، نه بیرون. حق با دکتر بود. گروهبان دستور تیراندازی هوایی داده و نه اینکه سربازی ناگهان با انگشت روی ماشه کور شده باشد. پیدا بود که برای کنترل و مرعوب کردن بازداشت شدگان جدیدی که از کامیون‌ها پیاده می‌شدند و سکندری می‌رفتند راه دیگری وجود نداشت. وزارت بهداری به وزارت دفاع اطلاع داده بود که 4 کامیون پر می‌فرستیم. یعنی چند نفر می‌شوند؟ حدود 200 نفر. این عده را کجا اسکان بدهیم؟ 3 بخش ویژه کورها در ضلع سمت راست ساختمان هست. طبق اطلاعی که به ما دادند ظرفیت کل 120 نفر است و تا الان 60-70 نفر در آنجا بازداشت هستند. منهای 10-12 نفری که مجبور شدیم بکشیم. یک راه حل هست. تمام بخش‌ها را باز کنید. در این صورت آلوده شدگان با کورها در تماس مستقیم قرار می‌گیرند. به احتمال قریب به یقین دیر یا زود آنها هم کور می‌شوند. به علاوه در وضع فعلی تصور می‌کنم همه ما آلوده خواهیم شد. یک نفر هم پیدا نمی‌شود که از جلوی چشم یک کور رد نشده باشد. از خودم میپرسم اگر یک کور نمیتواند ببیند پس چطور میتواند این بیماری را از قوه باصره‌اش منتقل کند؟ ژنرال، این منطقی ترین بیماری دنیاست. چشم کور کوریش را به چشم بینا منتقل میکند. از این ساده تر نمیشود. یکی از سرهنگ‌های ما عقیده دارد به مجرد این که کسی کور میشود باید او را کشت. داشتن جسد به جای آدم کور وضع را بهتر نمیکند. کور بودن با مردن یکی نیست. بله، اما مردن با کور بودن یکیست. پس حدود 200 نفرند. بله. خب تکلیف رانندگان کامیون ها چیست؟ آنها را هم با سایرین بازداشت کنید. همان روز عصر وزارت دفاع با وزارت بهداری تماس گرفت. می‌خواهید آخرین خبر را بشنوید. سرهنگ مورد اشاره ما کور شد. جالب است حالا بدانیم درباره عقیده خود چه فکر می‌کند. فکرش را کرد. یک گلوله توی مغزش خالی کرد. اسم این را می‌گذارم نگرش باثبات. ارتش برای دادن سرمخش همواره آماده است. در بزرگ ورودی را 4 تاق باز کرده بودند. گروهبان دستور داد بازداشت شدگان به ستون 5 وارد محوطه شوند. اما آنها چون از شمردن عاجز بودند، گاهی بیشتر و گاه کمتر از 5 نفر می شدند. سرانجام همه با هم جلوی در ازدحام کردند و چون غیر نظامی بودند، هیچ انضباطی را رعایت نمی کردند. حتی یادشان نبود که طبق آنچه هنگام غرق شدن کشتی مرسوم است، زنها و بچه‌ها را جلوتر بفرستند. تا یادمان نرفته باید بگوییم که تمام تیرها هم هوایی شلیک نشد. یکی از رانندگان کامیون از رفتن به بازداشتگاه به همراه سایرین امتناع کرد و معترض شده بود که بیناییش هم خیلی خوب است. نتیجه این که بعد از 3 ثانیه حرف وزارت بهداری را ثابت کرد که مردن با کور بودن یکیست. گروهبان همان دستورات سابق را تکرار کرد. جلو بروید. به 6 پله می رسید. هر وقت رسیدید از پله ها آهسته بالا بروید. اگر کسی زمین بخورد معلوم نیست چه پیش بیاید. فقط این توصیه را فراموش کرد که تأکید کند طناب راهنما را دنبال کنند. اما واضح بود که اگر طناب را می گرفتند 1 عمر طول می کشید تا وارد ساختمان شوند، چون همه از در داخل محوطه شده بودند. گروهبان که خیالش راحت بود هشدار داد که 3 بخش در سمت راست و 3 بخش در سمت چپ است. هر بخش 40 تخت دارد. خانواده ها پیش هم بمانند. عجله نکنید. در ورودی بخش صبر کنید و از کسانی که پیش از شما آنجا بودند راهنمایی بخواهید. همه چیز رو به راه است. بروید و آرامش را حفظ کنید. آرامش را حفظ کنید. غذایتان بعداً میرسد. صحیح نیست که تصور کنیم این انبوه آدم‌های کور مثل بره به کشتارگاه بروند و طبق عادتشان بعبع کنند. درست است. قدری شلوغ بود، اما آنها همیشه همینطور بودند. تنگ هم، نفس‌ها و بوها در هم آمیخته. برخی اینجا مدام زاری می‌کنند، برخی دیگر از فرط ترس یا خشم دائم فریاد می‌زنند، برخی نیز نفرین می‌کنند. یک نفر حتی تهدید وحشتناک و عبثی هم کرد. اگر دستم به شماها برسد چشمهایتان را از کاسه در میآورم و لابد مقصودش سربازها بود. اولین بازداشت شدگانی که به پله ها رسیدند به ناچار با یک پایشان بلندی و عمق پله ها را بررسی کردند. فشار پشت سری ها 2-3 نفر از جلویی ها را به زمین انداخت. خوشبختانه مسئله وخیمتری پیش نیامد جز چند خراش روی چند ساق پا. هشدار گروهبان توفیقی اجباری از آب درآمده بود. چند نفر از تازه واردین در سرسرا بودند، اما نمیشد انتظار داشت که 200 نفر آدم بتوانند به این سادگی سر و سامان بگیرند. مضافاً که کور بودند و راهنمایی هم نداشتند.
کهنگی و بدساختگی ساختمان هم به این وضعیت دردناک دامن میزد. این کافی نبود که گروهبانی که فقط از مسائل نظامی سررشته دارد بگوید که در هر ضلع 3 بخش وجود دارد. باید از درونش هم اطلاع داشته باشد. از درهای باریکی که در گلوگاهشان گیر می‌کردید. از راهروهایی که مانند محبوسین تیمارستان دیوانگی می‌کردند. بی جهت شروع می‌شدند و بی جهت پایان می‌گرفتند و هیچ کس هم هرگز نخواهد دانست چرا. جلوداران بازداشت شده کور از روی غریزه به 2 صف تقسیم شده بودند و در 2 طرف راهرو از کنار دیوار حرکت می‌کردند و در جستجوی دری بودند که از آن وارد بخشی شوند و بیشک این شیوه امنی بود، به شرط اینکه اسباب و اساسیه جلوی پایشان سبز نشود. دیر یا زود بازداشت شدگان جدید با آگاهی و حوصله اسکان می‌گرفتند، اما مسلماً پس از آنکه آخرین نبرد میان نخستین صفوف ستون سمت چپ و آلوده شدگانی که در آنجا سکنا داشتند به پیروزی برسد. البته چنین انتظاری میرفت. توافق شده و حتی وزارت بهداری حکمی صادر کرده بود که این ضلع ساختمان در اختیار آلوده شدگان قرار بگیرد و اگر حقیقت داشت که طبق پیشبینی به احتمال قوی همه سرانجام کور میشوند، این نیز حقیقت داشت که صرفاً از دید منطقی تا زمانی که کور نمیشوند ضمانتی در کار نبود که تقدیرشان کوری باشد. شخصی آرام در خانه‌اش نشسته، مطمئن است که در مورد خودش حداقل همه چیز رو به راه است و ناگهان گروهی متشکل از افرادی که شدیداً از آنها وحشت دارد فریاد زدان و شتابان به سوی او میآیند. در ابتدا آلوده شدگان تصور کردند که آنها هم مانند خودشان گروهی بازداشت شده هستند و فقط تعدادشان بیشتر از آنهاست. اما این فریب دیری نپایید. اینها همه کور بودند. محافظان بخش فریاد زدند نمی شود اینجا بیایید. این ضلع مخصوص ماست. مال کورها نیست. ضلع شما آن طرف است. عده‌ای از بازداشت شدگان کور خواستند برگردند و ورودی دیگری پیدا کنند. برایشان تفاوت نداشت به راست بروند یا چپ. اما عده‌ای که از پشت سر می‌کوشیدند داخل شوند بیرحمانه با آنها طعنه می‌زدند و هولشان می‌دادند. آلوده شدگان با مشت و لگد از در ورودی بخش خود دفاع می‌کردند. کورها نیز به هر ترتیب شده معامله به مثل کردند. گرچه دشمن را نمی‌توانستند ببینند، اما می‌دانستند ضربه‌ها از کجا می‌آید. 200 نفر یا عده‌ای در این حدود در سرسرا جا نمی‌گرفتند. در نتیجه طولی نکشید که در حیاط با وجود پهنای مناسب کاملا مسدود شد. انگار در پوشی بر آن گذاشته باشند. دیگر نه راه پس مانده بود و نه راه پیش. و آنهایی که درون سرسرا بودند له و لورده می‌کوشیدند با لگد و آرنج راهی برای نجات خود باز کنند. صدای فریاد بلند بود. بچه‌های کور گریه می‌کردند. مادرهای کور از حال می‌رفتند. عده زیادی که موفق به ورود نشده بودند زور بیشتری می‌آوردند. نعره سربازان که نمی‌فهمیدند چرا این احمق‌ها داخل نمی‌شوند از همه چیز بیشتر بازداشت شدگان را ترسانده بود. لحظه وحشتناک زمانی بود که جمعیت با یک حرکت ناگهانی و پس غلتیدن سعی در خلاصی از آن اغتشاش کرد. همه می‌خواستند از خطر له شدن که قریب الوقوع می‌نمود رهایی یابند. خودمان را جای سربازها بگذاریم. به ناگاه می‌بینید عده‌ای قابل توجهی از افرادی که درون ساختمان بودند بیرون ریختند. بیدرنگ بدترین حدس را زدند. فکر کردند تازه واردین می‌خواهند برگردند و فرار کنند. سوابق قبلی را به خاطر بیاوریم. امکان داشت حمام خون به راه بیفتد. خوشبختانه این بار نیز گروهبان حریف بحران شد. شخصاً تیر هوایی شلیک کرد، اما فقط برای جلب توجه و از بلندگو فریاد کشید آرام باشید. آنهایی که روی پله‌ها هستند قدری عقب بیایند. راه را باز کنید. به جای هل دادن به هم کمک کنید. توقع زیادی بود. نبرد در داخل ساختمان ادامه داشت. اما در نتیجه حرکت عده زیادی از بازداشت شدگان کور به سمت ضلع راست سرسرا کم کم خالی شد. در آنجا زندانیان کور از آنها استقبال و به بخش 3 راهنماییشان کردند که تاکنون خالی مانده بود و یا به تخت‌هایی که در بخش 2 هنوز اشغال نشده بود. برای لحظه‌ای به نظر رسید که جنگ به نفع آلوده شدگان تمام می شود. نه به این خاطر که قوی تر بودند و بینا، بلکه زندانیان کور که فهمیده بودند ورودی ضلع دیگر خلوت شده هر نوع ارتباطی را با این ضلع قطع کردند. درست همانطور که گروهبان در بحث‌های خود درباره استراتژی و تاکتیک‌های مقدماتی نظامی توضیح می‌داد. با این حال پیروزی مدافعین کوتاه مدت بود. از در سمت راست صدا می‌کردند که دیگر جا ندارند، که بخش‌ها همه پر شده،
که عده‌ای از بازداشت شدگان کور به سرسرا رانده می‌شوند و تمام اینها دقیقاً در زمانی بود که در پوش انسانی که ورودی را مسدود کرده بود باز شد و عده قابل توجهی از بازداشت شدگان که بیرون مانده بودند توانستند پیشروی کنند و زیر سقفی پناه بگیرند که در آنجا به دور از تهدیدات سربازان می توانستند به زندگی ادامه دهند. این جابجایی‌ها که تقریباً همزمان بود به کشمکش در ورودی ضلع چپ دامن زد. دوباره کتککاری شد. دوباره داد و قال به هوا رفت و انگار اینها کافی نبود، چون در آن بلبشو عده‌ای از بازداشت شدگان کور و سردرگم دری را که از سرسرا مستقیما به حیات داخلی باز میشد پیدا کرده و با زور و فشار باز کردند. فریاد زدند که در آنجا چند جسد پیدا کردند. تصور وحشتتان را بکنید. به هر بدبختی بود از حیات عقب نشستند و تکرار کردند که آنجا پر از مرده است. انگار بعداً نوبت خودشان است و در عرض 1 ثانیه مجدداً سرسرا مبدل به همان گرداب خروشان پیشین شد. سپس پیرو انگیزه‌ای ناگهانی و خطرناک این توده انسانی به سمت ضلع چپ یورش آورد و همه چیز را با خود برد. دفاع آلوده شدگان در هم شکست. بسیاری از آنها اکنون دیگر فقط آلوده نبودند و بقیه که دیوانه‌وار می‌دویدند هنوز سعی می‌کردند از تقدیر سیاهشان بگریزند. دویدنشان عبث بود. یکی پس از دیگری کور شدند. چشمهایشان در سیل هولناک سفیدی غرق شد که تمام راهروها، تمام بخشها و تمام فضا را در خود گرفت. در سرسرا در حیات داخلی بازداشت شدگان کور درمانده و مستعسل خودشان را می‌کشیدند. اکثرا سالمند بودند. خیلی ها زن و بچه بودند. افرادی بی‌دفاع و این معجزه بود که اجساد بیشتری برای دفن کردن به جا نماند. علاوه بر کفش‌هایی که پاهایشان را گم کرده بودند، کیسه‌های خواب و چمدان و سبد و خرده‌ریزهایی از مال و اموال زندانیان روی زمین ریخته و پاشیده بود. دیگر هرگز پیدا نمی‌شد. اما اگر کسی پیدایشان می‌کرد و برمی‌داشت، مدعی می‌شد مال خودش است. پیرمردی با چشم‌بندی سیاه بر یک چشم از حیات وارد سرسرا شد. او نیز بار و بنه‌اش را گم کرده بود یا چیزی به همراه نداشت. اولین کسی بود که پایش به اجساد حیات خورد، اما فریاد نزد. کنار اجساد ایستاد تا آرامش و سکوت برقرار شود. 1 ساعت صبر کرد. حالا نوبت اوست که سرپناهی برای خود دست و پا کند. خیلی آهسته با دستهای دراز کرده در مقابل به تجسس راهش پرداخت. در بخش 1 سمت راست را پیدا کرد. صدای افرادی را که درون بخش بودند شنید. سپس پرسید: آیا تخت خالی در این بخش پیدا می شود؟ سرازیر شدن این همه آدم کور حداقل 1 مزیت داشت، یا شاید 2 مزیت. اولی در واقع ماهیتی روانشناسانه داشت، چون فرق زیادی است از یک سو بین انتظار مداوم برای آمدن زندانیان جدید و از سوی دیگر درک این واقعیت که ظرفیت ساختمان کامل شده و منبعد امکان برقراری و حفظ روابط دیرپا با همسایگان وجود دارد، آن هم بدون نابسامانی هایی که تاکنون بود و از وقفه ها و ملاحظات بیپایان ورود زندانیان جدید ناشی می شد و همه را مجبور می کرد دوستی های خود را از نو پایه‌ریزی کنند. مزیت دوم که ماهیتی عملی و روشن و اساسی داشت این بود که دستاندرکاران خارج از زندان چه نظامی و چه غیر نظامی فهمیده بودند تهیه غذا برای 20-30 زندانی که چون تعدادشان زیاد نبود با اشتباهات یا دیر و زود شدن غذا کم و بیش مدارا می‌کردن یک چیز است و مسئولیت ناگهانی و دشوار سیر کردن شکم 240 نفر با سلیقه‌ها و خلق‌ها و خواسته‌های اجتماعی متفاوت چیز دیگری است. دقت کنید 240 نفر و تازه حداقل 20 زندانی اضافی هم هستند که نتوانستند تختی برای خود دست و پا کنند و روی زمین میخوابند. به هر صورت باید اذعان کرد که سیر کردن 30 نفر با جیره غذایی 10 نفر فرق دارد، با اینکه سهمیه 240 نفر میان 260 نفر تقسیم شود. تفاوت محسوس نیست. نتیجه این که احساس مسئولیت بیشتر و شاید هم فرضیه‌ای که نادیده نمیتوان گرفت، یعنی ترس از بروز اغتشاشات موجب تغییر روند مسئولان گردید. دستور دادن غذا به اندازه کافی و سر وقت معین به بازداشت شدگان تحویل داده شود.